کراپ قلاب بافی یکی از شیکترین و پرطرفدارترین لباسهای دست بافته. چرا؟ چون که مناسب تمام فصوله و شما میتونید توی مهمونیاتون استایل خاص و متفاوتی داشته باشید. سحر قورچیان هستم از بافتنی قشنگه و میخوام آموزش کامل و رج به رج این کراپ رو براتون داشته باشم. برای هر سایزی میتونید ببافید. من با این نخ بافتم، فیلاتی لوکو و قلاب شماره 2. دیگه چی میخوایم؟ یه تعدادی مارکر میخوایم، سوزن میخوایم و یه دفتر و خودکار. آره، یه دفتر خودکار همراهتون باشه. از ابتدای بافت هر چیزی که میگم یادداشت کنید و مرحله به مرحله با من پیش برید. این یادداشت برداری و نوت برداری به شما کمک میکنه که سریعتر ببافید و به مشکلی بر نخورید. ببینید الان من براتون کشیدم که چی بافتیم. به این صورت از دور یقه زنجیره میندازیم. باید ما یه نمونه ببافیم که این تعداد زنجیره ها دستمون بیاد. اوکی؟ حتما باید این کار انجام بدید، چون که نخی که من بافتم با قلابی که من بافتم و نخ و قلاب شما متفاوته، پس تعداد زنجیره هامون متفاوته. ولی من یه جدولم بهتون میدم که سایز بندی رو داره دیگه، بر حسب اون میتونید. من الان برای این سایز که 38-40 هستش 60 سانت دوره یقه رو گرفتم. اگه سایزهای بزرگتر 70 سانت دیگه، اگه خیلی سایزشون بزرگتره 80 هم میتونید در نظر بگیرید. و یه نکته دیگه، هر چقدر زنجیره بیشتر بزنید یقه بازتر میشه و این افتادگی میفته پایینتر. الان دقیقاً روی سرشونه وای میسته با این اندازه ها. خب ما اینجا یقه رو میبافیم. بعد از اینکه بافتیم باید بیایم تقسیم بندی داشته باشیم که این سرشونه جدا بشه و به ازای این پایه هایی که جا میمونه دوباره زنجیره بزنیم و بافتمون رو شروع کنیم. وقتی به این قسمت میرسیم باید صدفیمون رو اضافه کنیم. اولش 2 تاییه، بعد میشه 3 تایی. حالا دیگه اونو میبافیم تا این اندازه برسه به 22 تا 25 سانت. خب این حلقمون هستش. اون وقت اینجا روی بافت بهتون نشون بدم. ببینید این اندازه میشه کارور ما، یعنی از این زیر بغل تا این زیر بغل. بعدش 2 تا رنج میبافیم که برسیم به زیر بغل و برای زیر بغل دوباره زنجیره میزنیم و صدفی اضافه میشه. دوباره اونجا بهتون گفتم که به چه اندازه‌ای باید زنجیره بزنیم. بازم حساب کتاب داره که همه رو براتون توضیح دادم. این فاصله باید از دور سینه کم بشه و اینکه به نکاتی که گفتم دقت کنید. مثلا برای دور سینه یه نکته گفتم، باید خیلی دقت کنید. بهتون قول میدم اگه با دقت ببینید با همین آموزش رایگان یک کراپ فوق‌العاده شیک رو خواهید داشت. هر جا هم هر سوالی داشتید همین زیر پست یوتیوب کامنت بذارید. این اندازه 20 تا 25. بعد که این 2 سانت رو میبافیم میشه 22. این 2 تا رنج رو که میبافیم میشه 22. پس زمانی که میخوایم جدا کنیم برای من 20 سانت بود. حالا میگم سایز 38-40. اگه سایزتون بزرگتره به تبع همینطوری برید بالاتر. مثلا برای سایز 46 23 سانت بگیرید. و یه نکته خیلی مهم، قلابتون باید متناسب باشه. یه وقتی میبافید میبینید که بافت خیلی تو همه، این یعنی اینکه قلابتون کمه و اینکه میبینید کشسانی نداره بافتتون، باز قلاب کمه. اگرم دیدید که خیلی شلوول شده یعنی قلابتون زیاد. قبل از اینکه بخوایم بریم بافت رو شروع کنیم، من آموزش بعدی رو هم بهتون نشون میدم. ببینیم. آره این خوشگله رو براتون بافتم. چقدر خوشگله. چی هستش؟ مشخصه دیگه. یه اشارپ خوشگل با گلهای برجسته. شما دوست دارید این اشارپ رو چه رنگی ببافید؟ و یا دوست دارید دیگه چی یاد بگیرید اینجا؟ البته که من اینجا دنیایی از آموزش رو برای شما دارم. ببینید کلاه فرانسوی دارم، قلاب بافیه. یه بافت متفاوت و فوق‌العاده شیک با وارمرش هستش. چندین مدل دستگیره براتون دارم، دستگیره های برجسته. ببینید چقدر شیکه. میتونید همه اینا رو به صورت رایگان داشته باشید و ببافید. حالا بریم ببافید. بافت نمونه من 22 زنجیره زدم. اوکی؟ میخوایم که 20 تا پایه بلند داشته باشیم.
3 تا زنجیره اول رد میشه، روی 4می پای بلند میبافیم، نخ روی قلاب، وارد گندمی زنجیره میشیم، نخ رو بیرون میکشیم و 2 تا پایه ها رو میبافیم. دوباره نخ میگیریم میبافیم. این زنجیره های ابتدایی رو نباید سفت ببافیم. نکته بافتمون همین، تا آخر همینطور پایه بلند بافته میشه. با همون نخ و قلابی که میخوایم ببافیم نمونه میبافیم. انتها بافتم. حالا ببینید کشسانی هم داره، یعنی این قسمت و این سمت کشسانیش یکی. اگر که زنجیرها رو سفت بزنیم این قسمت کش نمیاد و یه حالت پیچ خورد اینطوری تاب دار میشه بافته. یک رج دیگه هم ببافیم، بعد بریم اندازه بگیریم. 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم. این میشه اولین پایه. از پایه دوم پایه بلند میبافیم، نخ روی قلاب، گندمی نخو بیرون میکشیم و میبافیم. همینطور ادامه میدیم تا انتها. 3 تا زنجیره و 19 پایه بلند مثل رج قبل، یعنی این 20 تا ثابته. آخرین پایه هم سر 3مین زنجیره بافته میشه. رسیدم به انتها. سر 3مین زنجیره از رج قبل یه دونه پایه بلند میبافیم. خب این اینجا میشه نمونه ما که الان باید اندازه بزنیم. به این صورت اندازه بزنیم. 8 سانت در اومد. 20 تا پایه بلند شد 8 تا یا 20 زنجیره‌ای که زدیم. حالا ببینید من براتون یادداشت کردم. 20 تا زنجیره 8 سانتی متر شده. شما هر اندازه‌ای که برای شما در اومده باید یادداشت کنید. برای من 8 سانتی متر شد. یه دور یقه معمولی 60 سانتی متره برای سایز 38 تا 42. حالا به همین ترتیب میتونید بیشتر در نظر بگیرید. یه راهکار خیلی خوبه، همیشه در دسترس هم بهتون میگم. از روی یه تاپ آماده‌تون اندازه بگیرید. حالا نمیخواد صرفاً بافتنی باشه، هر چی که بود دور یقه‌اش رو اندازه بگیرید، اون میشه دور یقه مد نظر شما. تعداد زنجیره‌ای که زدیم برای نمونه اندازه‌ای که میخواین ضرب میشه تقسیم بر اندازه‌ای که برای نمونه به دست اومد. 20 ضرب در 60 تقسیم بر 8. 150 تا زنجیره میشه. نکته مهم داره، مدل ما 4 تا زنجیره میخواد و این 4 تا هی تکرار میشه تا برسیم به تعداد زنجیره دلخواه. پس این عدد باید یه طوری باشه که ما بتونیم مدل رو روش ببافیم. روی 150 تا که نمیشه باف. و نکته دیگه، جلو آستین، پشت آستین، یعنی این 4 تا 4 مرتبه هم تکرار میشه. پس ما 16 تا زنجیره هامون باید تکرار بشه تا برسه به این عدد. حالا ببینیم توی 150 تا چند تا 16 تاه؟ تقریبا میشه 9 تا. یا ما باید کمتر رو بگیریم یا عدد بعدیش، یعنی الان 150 رو تقسیم بر 16 کنیم 9 به دست میاد اما اضافه داره. پس 9 ضرب در 16 میشه 144. عدد بعدیش 10 ضرب در 16 میشه 160. پس میبینید 150 ما بین 144 و 160. ما نمیتونیم 150 رو انتخاب کنیم، یا 144 که یه ریزه کوچیک‌تر میشه یا 160. حالا ببینید که کدوم بهتره. همیشه میگم کمتر رو در نظر بگیرید. بافت کش میاد، کمتر باشه یکم تو تنگ کش میاد و قشنگ‌تر وای میسته. گشاد بشه کاری نمیشه کرد. پس من با 144 تا زنجیره شروع میکنم. با این نخ فیلاتی لوکو بافتمون رو شروع میکنیم. همون بافتی که نمونه بافتم. نخم از وسط برمیداریم و این نخ رو حتما یه جای ثابت قرار بدید داخل سبد. اگه سبد دسترس نداشتید حتما داخل نایلون باشه که کثیف نشه. الان من روی میز گذاشتم. سرش رو پیدا کردم. شروع کنیم به زنجیره زدن. 144 تا زنجیره بزنیم. یک گره اولیه میزنیم و بعد شروع کنیم 144 تا زنجیره زدن. این زنجیره ها آزاد باشه. اگر احساس میکنید که داره تنگ میشه حتما با قلاب نیم شماره بزرگتر زنجیره بزنید. باید 144 تا باشه. 2 4 6 7 8 9 10 11
13 14. حالا برای اینکه بافتمون پیچ خوردگی نداشته باشه همینجا ببینید قلاب رو بیرون میارم، پیچ خوردگی نداره. از اولین زنجیره وارد میشم، پیچ خوردگی نداره و برمیگردم حلقه رو میگیرم. حالا ادامه میدم. وقتی برسیم به انتها از این حلقه بیرون میکشم و بافتمون گرد میشه. 144 تا زنجیره. 144 تا زنجیره. اگر که در اومده بود از قلاب و اینا خلاصه اشکالی نداره، فقط اینو مناسب بگیرید، یعنی اینکه پیچ خوردگی نداشته باشه و بعد به این صورت این حلقه ای که روی قلابه از اون اولی ردش میکنیم. حالا ادامهش رو باید بیایم از همینجا اولین زنجیره ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، میشه اولین پایه بلند. نخ روی قلاب میگیریم، روی زنجیره وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم و دو تا حلقه ها رو یکی میبافیم. هر زنجیره یک پایه بلند بافته میشه. صد و 44 تا. البته که ما یه 3 زنجیره زدیم، پس تعداد پایه هامون میشه 143 تا پایه بلند، در مجموع 144 تا. حالا به همین صورت میبافیم تا انتها. ببافم برمیگردم. ببینید کشسانیش رو هم داره. البته که این کشسانی نیازی نیستش که خیلی باشه، چون یقه تاپمون بازه، از سر رد میشه، اما خب به هر حال باید خوش فرم وایسته. تا انتها بافتم به این صورت. ببینید کاملا کشسانی داره. آخرین پایه هستش. سر سومین زنجیره از ابتدای رج وارد میشیم، یه نخ بیرون میکشیم، از این حلقه رد میکنیم. بسته انتهای رج، انتها و ابتدا به هم وصل شد. رج دوم 3 تا زنجیره، اولین پایه بلند، یک زنجیره برای ما بینش و پایه بعدی رد میشه که میشه اولین پایه بلند بعد از 3 زنجیره رج قبل. روی پایه سوم 3 زنجیره پایه بلند، پایه بلند 1 2 3. روی سومین پایه بلند میبافیم، یک زنجیره میزنیم، یک پایه رد میشه، پایه بلند میبافیم. بافت توری یا قفس. زنجیره میزنیم، پایه رد میشه، پایه بلند میبافیم. به همین شکل تا انتها میبافیم. چند مرتبه باید ببافیم؟ یعنی دسته هامون میشه تعداد این تکرار میشه 72 تا. 144 تا پایه داشتیم، میشه حالا 72 تا. این زنجیره ها هم باید متناسب باشه که همین اندازه بمونه، جمع نشه. تا انتها میبافم برمیگردم. بافتم تا رسیدم به آخر. یک زنجیره در آخر میزنیم، پایه رد میشه، میرسیم به 3 زنجیره اول. سر سومین زنجیره یک زنجیره اینجا دوباره باقی مونده، وارد میشیم و بستمون رو میزنیم. اینجا پایان رج دوم. برای رج سوم یک بست میزنیم داخل اولین فضای زنجیره، وارد میشیم، نخو بیرون میکشیم، از حلقه رد میکنیم. یک زنجیره میزنیم، این روی شمارش پایه ها حساب نمیشه، داخل همین فضا یک پایه کوتاه میبافیم، نخ میگیریم و این 2 تا حلقه یکی میشه. یک زنجیره میزنیم، داخل فضای زنجیره بعدی 4 مرتبه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 و 4. یک زنجیره میزنیم، فضای بعدی پایه کوتاه و همین بافت تکرار میشه. زنجیره داخل فضای بعدی 4 مرتبه پایه بلند،
1 2 3 4 زنجیره، فضای بعدی پایه کوتاه، زنجیره، 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. زنجیره، فضای بعدی پایه کوتاه. به همین شکل باید ببافیم تا انتها. آخرین خونه پایه صدفی هستش، یعنی 4 تا پایه بلند. بافتم. خب الان رسیدم به آخری. خب گفتم دیگه داخل فضای آخر 4 تا پایه بلند داریم. زنجیره میزنیم، یک بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم، وارد میشیم، نخ و بیرون میکشیم، از حلقه رد میکنیم. حالا برای رج 4 ما باید برسیم به این پایه. چی کار میکنیم؟ قلاب رو بیرون میاریم، از روی این نخ از سر گندمی اول بیرون میاریم به این شکل. حلقه رو میندازیم روی قلاب، قلاب رو میچرخونیم و این نخ رو به پشت بافت میبریم، یک کوچولو میکشیم، 3 تا زنجیره میزنیم. این چی شد الان؟ میشه پایه بلند برجسته از زیر. اولی روی پایه بعدی، این شد اولی، روی پایه بعدی از پشت بافت دور پایه میچرخیم، ببینید دور پایه است، نخ و بیرون میکشیم و مثل پایه بلند طی 2 مرحله حلقه های دیگه پایه بلند برجسته از زیر. 2 تا زنجیره میزنیم، روی 2 تای بعدی باز زیر میبافیم، از پشت بافت دور پایه وارد میشیم، نخ و بیرون میکشیم و میبافیم، نخ روی قلاب دور پایه وارد میشیم، نخ و بیرون میکشیم، 2 تا میبافیم. زنجیره پایه کوتاه، زنجیره رد میشه، میایم سراغ 4 تا پایه بعدی. همین بافت تکرار میشه با این تفاوت که از اول دیگه برجسته هستش. 2 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافیم، نخ روی قلاب دور بافت میچرخیم، نخ و بیرون میکشیم و پایه بلندمون رو میبافیم. زنجیره پایه کوتاه، زنجیره رد میشه، بافت بعدی، 2 تا پایه بلند برجسته از زیر، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند برجسته از زیر، رد میشه، میایم سراغ 4 تا، رو 2 تای اول زیر میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره مابقی رو که 2 تا هست زیر میبافیم و این بافت رو تا انتها تکرار میکنیم. یه خط برجسته اینجا میفته. این رج رو هم تا انتها بافتم و الان آخر رج هست. بست میزنیم سر 3مین زنجیره از ابتدای رج. الان میخوایم بریم برای رج 5 که دقیقا شبیه رج 3 هستش، پای کوتاه و 4 پای بلندی. پس چیکار میکنیم؟ یک زنجیره میزنیم، میایم برمیگردیم داخل این فضا، یعنی ما بین این 2 تا دسته، 2 تا پای بلند آخر و 3 زنجیره اینجا. پس برمیگردم این فضا، یک پایه کوتاه میبافم، زنجیره میزنیم، داخل فضای 2 زنجیره 4 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 3 4. یک زنجیره میزنیم، ما بین این 2 تا پایه بلندا یعنی اینجا پایه کوتاه میبافیم، دوباره زنجیره میزنیم، داخل فضای 2 زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند رو میبافیم، 4 زنجیره
ما بین دو تا پایه وسط پایه کوتاه، یعنی روی پایه ها نیست، ما بینش زنجیره داخل فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند. به همین ترتیب ادامه میدیم. پایه کوتاه، به این شکل. من بافتم تا اینجا، ببینید الان بافتمون به این حد رسیده، پنجرش کامل شده. قبل از اینکه اول بریم رجششون، بعد میگم که باید تقسیم بندی بشه. اینجا هستیم الان. یک زنجیره میزنیم، روی پایه کوتاه بست میزنیم تا اینجا. حالا اینجا باید قسمت ها رو از هم جدا کنیم. این قسمت اینطوری بالا میمونه و بعد دوباره یه قسمتی از سرشونه باز میمونه. بعد میریم دوباره ادامهش رو میبافیم. ما 144 تا زنجیره داشتیم و وقتی که تقسیم بر 16 کردیم 9 به دست اومد. این 9 میشه تعداد گلهای ما روی هر قسمت. پس یعنی ببینید قسمت پشت آستین، جلو آستین، هر کدوم 9 تا صدفی داره. گفتم دیگه، ببینید 4 تا زنجیره، 2 تا از این خونه ها شده یه دونه صدفی کامل. من میخوام اینو بهتون بگم، طبق تجربه‌ای که دارم میدونم وقتی که تقسیم بر 4 کنیم آستینا گشادتر میشه. حالا میریم چیکار میکنیم؟ یه دونه از آستین کم میکنیم، اضافه میکنیم به جلو. دوباره از این یکی آستین کم میکنیم، میندازیم روی پشت و تبدیل میشه به این. قسمت پشت 10 تا آستین 8 تا، جلو 10 تا آستین 8 تا. پس 2 تا آستینا هر کدوم میشه 8 تایی، پشت و جلو 10 تایی. ما اینجا چند تا مارکر نیاز داریم؟ 3 تا باشه کافیه. اگرم نبود اشکالی نداره، یه سنجاق یا یه تیکه نخ علامت بده. برای اولین قسمت که تکه پشت هستش 10 تا صدفی رد میشه. 2 4 6 8 10. بعدی میشه 8 تا. 2 4 6 8 آستین، دوباره 10 تا. 2 4 6 8 10. و در انتها این 10 تا تکه جلو بود. 2 4 6 8 تا باقی موند که میشه آستین دوم. شروع کنیم به بافتن. ما این قسمت ها که آستین هست رو، این دو تایی که 8 تایی هست رو دیگه نمی بافیم. البته که آستین نیستش، سرشونه هستش. آره اشتباه برداشت نشه، اینجا یه قسمت از سرشونه خالی میمونه، بعدن آستین میشه، اما فعلا سرشونه هستش. الان اینجا بستمون روی پایه کوتاه هستش. رج ششم، دوباره قلاب رو میکشیم بیرون، از پایه اول از روی نخ وارد میشیم. حلقه رو میگیریم، میبریمش پشت بافت. 3 تا زنجیره میزنیم، میشه اولین پایه بلند برجسته از زیر. روی دومی بلند برجسته از زیر میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم و روی 2 تای بعدی از اون 4 تا باز هم پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. پس نخ آوردیم پشت بافت، 3 تا زنجیره زدیم، شد اولین پایه بلندمون. دومین پایه بلند برجسته از زیر، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند برجسته از زیر. زنجیره پایه کوتاه، زنجیره رد میشه. این 4 تای بعدی 2 تا زیر میبافیم، 1 2 2 تا زنجیره میزنیم و 2 تا زیر میبافیم. دوباره فضای زنجیره‌ای پای کوتاه، فضای زنجیره‌ای رد میشه، میایم 4 تا پایه بعدی. به همین شکل میبافیم تا برسیم به مارکر. الان بافتم، رسیدم به مارکر. این رج ششمه که
10 تا قسمت رو بافتم. خب ما تمام این پایه ها رو میخوایم نبافته رد کنیم. در ازاش باید زنجیره بزنیم. ما روی این زنجیره ها باید همین بافت رو ببافیم، یعنی پای کوتاه زنجیره، 4 تا پای بلند زنجیره. اوکی؟ در ازای هر یه دونه صدفی 5 تا زنجیره میزنیم، در آخر یه دونه اضافه میکنیم. پس 1 2 3 4 5 6 7 8 تا داریم. 8 تا 5 تا 40 تا به علاوه 1 ما اینجا 41 زنجیره میزنیم. این زنجیره ها مثل شروع نباید خیلی شل باشه نه خیلی سفت. 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. چهل و یک. دقت کنید که اینجا هیچ پیش خوردگی نباشه، بافتمون همینطوری صاف باشه. این قسمت ها این 8 تا رد میشه، نخ روی قلاب میگیریم، پای کوتاه زنجیره رد میشه، میایم روی اولین پای برجسته بلند برجسته از زیر میبافیم، روی دومی میبافیم بلند برجسته از زیر، 2 تا زنجیره میزنیم. همون بافت تکرار میشه. اینجا الان قسمت جلوی بافت هستش، زنجیره پای کوتاه زنجیره رد میشه، میایم گل بعدی، صدفی بعدی، 2 تا پای بلند برجسته از زیر میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافیم، زنجیره پای کوتاه زنجیره رد میشه تا برسیم به این سم. مثل قبل میبافیم تا برسیم به این مارکه. دوباره اینجا باید زنجیره بزنیم، آستین رو رد کنیم. این بار که آستین رد بشه دیگه میرسیم به سر رج. بافتم طرف. خب حالا که رسیدم به مارکه و 10 تای اینجا هم بافته شد، دوباره باید زنجیره بزنم. 41 زنجیره، 41 زنجیره باز هم صاف و صوفش میکنیم و این 8 تا که رد بشه این بار میرسیم به سر رج. سر سومین زنجیره از ابتدای رج بستمون رو میزنیم. حالا از اینجا به بعد ببینید رج قبلی رج پنجم اومدیم اینجا پای کوتاه بافتیم، این هم باید همین کار رو تکرار کنیم. ولی میایم چی کار میکنیم؟ این آخری بست رو میشکافیم و زنجیره آخر رو هم میشکافیم. پس 40 تا زنجیره بزنیم. سر سومین زنجیره از ابتدای رج وارد میشیم، یه نخ بیرون میکشیم و این نخ رو پایه کوتاه میبافیم به این شکل. یک زنجیره میزنیم روی همین پای کوتاهی که بافتیم. اینجا ببینید زیر گندمش وارد میشیم، یه پای کوتاه میبافیم. اوکی؟ پس به جای زنجیره آخر 40 تا زنجیره زدیم، به جای اون آخری پای کوتاه بافتیم. یک زنجیره، الان یعنی رج هفتم هستیم، یک زنجیره روی همون پای کوتاه بافتیم و دوباره همون بافت تکرار میشه. یعنی داخل فضای زنجیره‌ای قبلش باید یه زنجیره میزنیم، یک زنجیره میزنیم و داخل فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 زنجیره میزنیم، ما بین این 2 تا دسته پایه کوتاه میبافیم، 2 تا پایه بلند وسطی، زنجیره 4 تا پایه بلند، 2 3 4 زنجیره ما بین 2 تا دسته پایه کوتاه. همینو ادامه میدیم
تا برسیم به این قسمت، یعنی 10 مرتبه ببافیم. زنجیره 4 تا پایه 3 4 زنجیره پایه کوتاه. من تا انتها بافتم. این آخریه، الان 10میه. 1 زنجیره زدم. باید پای کوتاه ببافیم دیگه ما بین دسته ها، اما خب ما دسته ای نداریم، به جاش 41 زنجیره داریم. روی اولین زنجیره پایه کوتاه رو میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، زنجیره بعدی رد میشه، روی بعدی 2 تا پایه بلند میبافیم. 2 همچنین روی زنجیره بعدی 1 2 1 زنجیره میزنیم، زنجیره بعدی رد میشه. پس اولین زنجیره پای کوتاه، دومی رد شد، سومی و چهارمی هر کدوم 2 تا پای بلند بافتیم، پنجمی هم رد شد و همین بافت تکرار میشه. روی بعدی پای کوتاه زنجیره میزنیم، 1 زنجیره رد میشه، روی بعدی 2 تا پایه بلند میبافیم. روی بعدی هم همینطور 2 تا پایه بلند میبافیم. 2 1 زنجیره میزنیم، پایه بعدی رد میشه و تکرارمون شروع میشه. پایه کوتاه زنجیره میزنیم، 1 پایه رد میشه، روی 2 تای بعدی هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافیم. ببینید من تمام نکته ها رو بهتون گفتم. اوکی؟ زنجیره میزنیم، پایه رد میشه، بعدی پایه کوتاه. این که گاهن شما ببافید و ببینید که مثلا تنگ و گشاد شده یا جور در نمیاد، دیگه بستگی به نخ و قلاب شما داره. خیلی مهمه، خیلی مهمه. ممکنه شما دقیقاً بخواید با این نخ و قلاب ببافید، بافتتون صفر در بیاد. چرا؟ چون که دست بافتتون صفر در از من هستش. پس باید امتحان کنید تا دست بافت خودتون رو پیدا کنید که چه شماره‌ای مناسب بشه. اینکه ضخامت نخ هم خیلی تاثیر داره. وقتی که نختون نازک‌تره تعداد قل‌ها بیشتر میشه، تقسیم بندی تعدادش وقتی که تقسیم میکنیم تعداد بیشتر میشه، اما قانونش همینه. پس بستگی داره به این که شما با چه نخی اون نمونه رو ببافید و این اولو به دست بیارید که ما برای 60 سانت چقدر میخوایم. و نکته بعدی دیگه ببینید، من با این نخ برای سایز 38 تا 42 گفتم که یقش است. میتونید برای سایزهای بزرگتر تا 70 سانت هم بگیرید. این بازی یقه بستگی به شما داره. هر چقدر که دوست داشته باشید میتونید گودتر بشه. گفتم اگه از روی یه لباس اندازه بگیرید خیلی بهتره، چون دقیقاً دستتون میاد اون لباس بازیش کجا قرار میگیره و شما دوست دارید که چه اندازه باشه. اگر هم حتی خواستید یه زمانی برای مشتری ببافید، بهش بگید همین اندازه بگیر بفرست، روی عکس براش علامت بزنید بگید اندازه بفرست. باز منم در انتهای جدول کوچولو براتون میذارم که اندازه ها رو روش نوشته، میتونه کمکتون باشه. من تا اینجا بافتم، 8 تا رو بافتم، 8 تا کامل شد. زنجیره آخر رد میشه، آخری یه دونه مونده به آخر، روی آخری که میشه 41می پای کوتاه میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، داخل فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافیم و همین بافت تکرار میشه. 3 4 زنجیره میزنیم، ما بین دسته ها پای کوتاه میبافیم، زنجیره میزنیم، 4 تا پای بلند میبافیم. 2 3 4 زنجیره میزنیم، ما بین دسته ها پایه کوتاه و همین بافت دوباره تکرار میشه تا برسیم به زنجیره ها که عین همین قسمت باید بافته بشه. پس من دیگه میبافم تا انتها، میام اینجا رو بهتون نشون میدم که عین همون سمت بافته شد. و به این صورت رسیدم به آخر رد. تا این قسمت تا 10می بافتم. روی اولین زنجیره از اون 40 تای آخری پای کوتاه زدم. 1 زنجیره رد شد،
روی دوتای بعدی هر کدوم 2 تا پای بلند بافته. زنجیره بعدی رد شد. پس از این 5 تا پای کوتاه زنجیره رد میشه. روی دوتای بعدی هر کدوم 2 تا پای بلند، زنجیره رد میشه و همین تکرار میشه تا برسیم به آخرین زنجیره که میزنیم. یه دونه زنجیره هم اینجا مونده که زنجیره 40 رد میشه. سر اولین پای کوتاه بستمون رو میزنیم. بریم برای رج 8. باز هم نخو میکشیم بالا، از اولین پای بلند رد میشیم، این حلقه نخو میگیریم، به پشت بافت میبریم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم. پایه بلند برجسته از زیر، روی دومی بلند برجسته از زیر میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم روی دوتای بعدی بلند برجسته از زیر. 2 تا زیر، 2 زنجیره، 2 تا زیر. زنجیره پای کوتاه، زنجیره رد میشه. روی دوتای بعدی هر کدوم پایه بلند برجسته از زیر بافته میشه. 2 تا زنجیره میزنیم دوتای بعدی بلند برجسته از زیر. همینطور تا انتها باید ببافیم. رد میشه این 3 تا. دسته بعدی از اون 4 تا 2 تا زیر میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و 2 تا زیر میبافیم. برگشتیم به همون تعداد قبل از جدا شدن سرشونه. الان داریم تکه پشت رو میبافیم. بریم دور بزنیم، آستین رو ببافیم. هیچ فرقی با این رج ها نداره. عین همینو باید ببافیم تا انتهای رج. همین بافت تکرار میشه. رج 8. بافتم رسیدم به آخر رج. اینجا هستیم. سر سومین زنجیره از ابتدای رج بستمون رو میزنیم. برای رج 9 زنجیره میزنیم داخل فضای قبل. اینجا پای کوتاه رو میبافیم. 1 زنجیره میزنیم و حالا این رج به پایه هامون اضافه میشه. 6 تا پایه بلند میبافیم. 2 3 4 5 و 6. 1 زنجیره میزنیم ما بین دسته ها پایه کوتاه. همین بافت تکرار میشه. زنجیره داخل فضای زنجیره، 6 تا پایه بلند زنجیره و بعد دوباره پایه کوتاه. 4 5 6. بافتمون هیچ فرقی نمیکنه، فقط به تعداد پایه ها اضافه شد. زنجیره ما بینش پایه کوتاه. همینو تا انتها میبافیم. رج بعدی هم همونه. به جای 2 تا زیر این بار میشه 3 تا زیر. تا اینجا بافتم. 1 زنجیره و بس زدم سر اولین پایه کوتاه. خب همونطور که گفتم باز هم همین رج مثل رج قبلش تکرار میشه. باید برجسته ببافیم. قلاب رو بیرون میاریم، از اولی وارد میشیم، حلقه نخ به آرومی میگیریم و به پشت بافت میبریم. 3 تا زنجیره. دوتای بعدی یعنی پایه دوم و سوم بلند برجسته از زیر بافته میشه. دو تا زنجیره میزنیم. 3 تای بعدی بلند برجسته از زیر. زنجیره پای کوتاه، زنجیره رد میشه. روی 3 تای اول از پای بلندا بلند برجسته از زیر بافته میشه. 2 تا زنجیره میزنیم. 3 تا بلند برجسته از زیر تا انتها میبافیم به این شکل تا برسیم به این نقطه. انتهای رج 10 هستیم. 3 پای بلند برجسته از زیر، 2 زنجیره، 3 پای بلند برجسته از زیر
و در آخر بست زدم سر سومین زنجیره از ابتدای رج. یک زنجیر میزنیم برای رج 11 که میشه تکرار رج 9. پایه کوتاه میبافیم داخل فضای قبل و بعدش داخل فضای 2 زنجیره 6 تا پایه بلند. 3 4 5 6. اینجا زنجیرش رو یادم بزنم. زنجیره میزنیم و بعد 6 تا پایه بلند. 2 3 4 5 6. زنجیره میزنیم، ما بین دسته ها پایه کوتاه میبافیم و همین بافت 11 داره مثل رج 9 بافته میشه. پایه کوتاه، زنجیره، 6 تا پایه بلند، زنجیره و تکرار. رج 12 مثل رج 10 بافته میشه. نخو که بست زدی باید از پایه اول بیرون بکشیم. 3 تا زنجیره میزنیم، میشه پایه بلند برجسته از زیر. 2 تا پایه بلند برجسته از زیر، 2 زنجیره، 3 تا بلند برجسته از زیر و میریم بعدی. دقیقا مثل همین بافت. و رج 13 دوباره میشه مثل همین. زنجیره میزنیم، پایه کوتاه میبافیم، 1 زنجیره، 6 تا پایه بلند زنجیره و همین بافت تکرار میشه. من این چند رج رو میبافم و بعد برمیگردم به شما نشون میدم. ببینید از ابتدای اون رجی که زنجیره ها هستش، ما همینطور باید این 2 تا رج رو تکرار کنیم و رج آخرمون رج صدفی میشه، مثل همین رجی که الان داشتم میبافتم. من تا اینجا بافتم. حالا ببینیم که برای آستین من چند رج رو بافتم. ببینید 2 4 6 8 10 12 13 و 14 رج بافتم. از رجی که زنجیره زدیم تا انتها من 14 رج بافتم و همین رج این قسمت که تبدیل شد به 6 تا پایه همونو ادامه دادم، اضافه نکردم. چرا؟ چون که ببینید به فرض مثال همین قسمت جلو رو در نظر میگیریم، ما 10 تا صدفی داریم. اگه اضافه کنیم روی هر صدفی 2 تا پایه اضافه میشه، در مجموع 20 تا پایه این سمت، 20 تا پایه پشت اضافه میشه. خیلیه. اینو میگم اضافه کردن رو، یعنی شما میتونید 8 تا پایه هم داشته باشید، اما برای سایزهای بزرگ، کسی که سینه‌شون بزرگه، برای اونا فقط اجازه دارید این کار رو انجام بدید. در غیر این صورت وقتی شما با الگو پیش میرید و از اول طبق اندازه‌ای که بهتون گفتم به دست میارید و این زنجیره هاتون بیشتره، اینجا هم ناخودآگاه بزرگتر میشه دیگه، درست در میاد. نیازی نیست به این که اضافه کنید. قبل از اینکه بخوایم بریم ببافیم، ما باید اینجا رو یه اندازه بزنیم که مطمئن بشیم. ببینید اینو اندازه میزنیم الان، این قسمت رو باید صاف بگیریم. ما به این صورت اینجوری نباشه، این صاف که حالت یقه به خودش گرفته باشه. از این قسمت 20 سانته. اوکی، 20 تا 25 سانت. من دارم برای سایز 38 40 میبافم. 20 اوکیه. خب شما میتونید دیگه به سایزتون بیشتر ببافید تا برسه بهش. گفتم من دیگه نیازی نیستش که بیشتر بشه. همه نکته هایی که گفتم رو در نظر داشته باشید. بریم برای ادامه. اینجا ما میخوایم یه مدل قشنگتر هم بهش بدیم. میخوایم چیکار کنیم؟ اولین کاری که انجام میدیم این مارکرها رو باید دقیقاً همین خط رو بیاریم پایین، یا اینکه مثل قبل 10 تا بشماریم، 8 تا بشماریم، 10 تا 8 تا. تقسیم بندی رو دوباره انجام بدیم و یه قسمت هایی رو رفت و برگشت ببافیم. پس میام برمیگردم این سمت، بگیرمش که در نره. 2 4 6 8 10. ببینید دقیقاً همین خط. مارکر میذارم، بعدی رو باز میکنم. 2 4 6 8. همین مارکر. همینطور دوباره علامت میزنیم. دوباره میخوایم جدا کنیم دیگه. همون رواله، اما یه کوچولو، یه ریزه فرق داره. 2 4 6 8 10 و دیگه 8 آخر رد میشه.
2 4 6 8. 8 آخر رد میشه. میایم اینجا سر رج. از اینجا میگم که رج 1 رفت و برگشت. خب چون یه سری نکته داره، همون بافته، فقط یه سری نکته داره و یه مارکر هم میذارم اینجا قبل از اینکه بخوام ببافم که بدونیم اینجا شروع رجمونه. حالا چی کار میکنیم؟ الان سر پایه کوتاه هستیم، 2 تا زنجیره میزنیم. این 2 تا زنجیره میشه پایه متوسط. نخ روی قلاب میگیریم، میایم روی صدفی، همون بافت رو میبافیم، فقط دیگه همین اولی هم میشه 3 تا زیر. 3 تا زیر، 2 تا زنجیره، 3 تا زیر. همین بافت رو باید ببافیم تا انتها. 2 تا زنجیره، 3 تا زیر. 1 2 و 3. زنجیره پای کوتاه، زنجیره رد میشه، میایم صدفی بعدی، همین بافت تکرار میشه. 3 تا زیر میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، 3 تا زیر. 2 تا زنجیره و 3 تا زیر میبافیم. 1 2 و 3 میبافیم تا برسیم به مارکر. همین بافته میشه تا برسیم به مارکر تا انتها بافت. خب حالا که رسیدیم به اینجا، مثل ابتدای رج که با 2 زنجیره معادل پایه متوسط شروع کردیم، اینجا هم باید یه پایه متوسط داشته باشیم. نخ روی قلاب میگیریم، میریم روی پایه کوتاه، پایه کوتاهی که این قسمت ها رد میکردیم. وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم. 3 تا حلقه نخ داریم، نخ میگیریم و از هر 3 تا رد میکنیم. این شد پایه متوسط. برای رج دومش که میخواییم برگردیم، همون بافته ولی برمیگردیم از پشت بافت میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، این زنجیره رو محکم بکشید که تقریبا کور بشه، زیاد دیده نشه. حالا روی همین پایه متوسطه 1 پایه کوتاه میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، داخل فضای زنجیره‌ای 6 تا پایه بلند میبافیم. 2 3 4 5 6 زنجیره میزنیم، ما بین 2 تا دسته پایه کوتاه میبافیم. زنجیره میزنیم، فضای بعدی هیچ فرقی نمیکنه با بافتی که گرد بافی بود. 3 4 فقط ابتدا و انتهاش. 1 2 3 4 5 6 زنجیره، ما بین دسته ها پایه کوتاه. ادامه میدیم تا برسیم به سر رجی که بودیم. این مارکر زرده سر رج 10 تا باید ببافم. بافتم، رسیدم به انتهای رج، آخرین صدفی رو بافتم، زنجیرش رو زدم. حالا میایم اینجا، ما یه 2 زنجیره زدیم دیگه ابتدای رج، روی دومی پایه کوتاه میبافیم. رسیدیم به سر رجمون. همین 2 رج برای تمامی سایزها کافیه، ادامه نمیدیم. اینو میگیریم روی مارکر، سنجاق، هر چیزی، اینو نگه دارید. با این نخ نمی بافیم، قطعش هم نمی کنیم، چون برگردیم میخوایم همینجا ادامه رو بریم. میریم اون سمت رو می بافیم، آستین رو رد می کنیم. اما توجه کنید اینجا شروع رج هستش، از اینجا شروع کردیم و برگشتیم همینو بافتیم. خب حالا این قسمت که تکه پشت هست رو رد میکنیم، آستین رو هم رد میکنیم، برسیم به مارکر بعدی که اینجا هستش و باید بافتمون رو از این مارکر شروع کنیم. یعنی یه 10 تا رو بافتیم 2 رج، 8 تای آستین خالی میمونه. میریم قسمت جلو رو، اون 10 تا رو مثل همین بافت 2 رج ببافیم. الان از اینجا ما باید بافت و نخ رو سر بگیریم، شروع کنیم. حالا اون نخ که روی بافت هستش کاری نداریم، ما چند تا کلاف دیگه داریم دیگه، 3 تا برای این میخوایم. 1 کلاف دیگه برمی‌داریم.
این نخ جدیدمون هست. گره میزنیم به این صورت، یه گره اولی. اوکی. از این قسمت پای کوتاهه وارد میشیم، این گره سر گرفته میشه، همون بافت دقیقا تکرار میشه. 2 تا زنجیره میزنیم، 3 تا زیر میبافیم، دو تا زنجیره و این طرف دوباره 3 تا زیر. میایم این یکی، همینطور مثل اون سمت دقیقا، دیگه هیچ فرقی نمیکنه. با توجه به یادداشتتون که رنج‌های قبل رو یادداشت کردید، از همون کمک بگیرید و ببافید. 3 تا پای بلند برجسته از زیر، 2 زنجیره، 3 تا زیر. ادامه میدیم باف رو. رنج‌های بعدی رو هم رفت و برگشت میبافیم. هر چند رنج که اون سمت بافتیم اینجا هم باید ببافیم. همونطور که میبینید تا انتها بافتم صدفی ها رو. زنجیره میزنیم و سر دومین زنجیره از ابتدای رنج که اون پای متوسطمون بود یک پایه کوتاه میبافیم و اینجا بافتمون تموم میشه. ما دیگه فقط همین 2 رنج رو نیاز داشتیم. یک زنجیره میزنیم، نخ رو کمی بلندتر میگیریم، اینقدر بگیرید که بعدا بتونیم با سوزن ببریم داخل بافت، قطعش میکنیم. اینجا دیگه کاری نداریم. اندازه ها رو بهتون بگم، بعد بریم این 2 تا تکه رو به هم دیگه وصلش کنیم. ببینید به این شکل شد. اینجا یه پله کوچیک افتاد، همون باعث میشه که زیر بغل کشیده نشه. و 1 سانت اگه بکشم میشه 22 سانت. حالا باید چیکار کنیم؟ اون قسمت اینجا ببینید این مارکر شروعمون بود و این نخی که نگه داشتیم درش میاریم، سر میگیریمش، نخو میبریم پشت بافت. دوباره باید همین گرد بافی شروع بشه و دقیقا مثل این قسمت ما باید زنجیره بزنیم. پس قلاب رو بیرون میارم، از این سمت از روی نخ از روی پایه اول وارد میشم، حلقه رو میبرم پشت بافت، 3 تا زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعدی برجسته از زیر، 1 2 2 تا زنجیره میزنیم و 3 تا زیر. همین بافت تکرار میشه. 2 3 زنجیره پای کوتاه زنجیره رد میشه، 3 تا زیر میبافیم. خب آزاد کنم. سه تا زیر، 2 تا زنجیره، 3 تا زیر. همین بافت تکرار میشه. 3 پای بلند برجسته از زیر، 2 زنجیره، 3 تا زیر تا برسیم به این قسمت اینجا که شروع رنجمون هستش. رفت و برگشتیه دیگه، به این آستینه کاری نداریم. باید زنجیره بزنیم برای پهلو. بافتم ببینید به این شکل شد. خب حالا مثل این قسمت سرشونه ما باید زنجیره بزنیم. من میدونم که باید 8 سانت بزنم اما به شما توضیح میدم. این فاصله کارور ما بود، اندازه میزنیم. خب من این 5 تا رو اندازه میزنم و اینکه حواسمون باشه که بافتمون کش میاد. 18 سانته چون کشیده میشه. خب یعنی میشه 36 سانت.
دور سینه 85 هستش. ما باید 5 تا 10 سانت کمتر بگیریم که روی سینه کشیده بشه و روی کمر فیکس وایسته. اگه دقیقاً به اندازه دور سینه بگیریم بعدن روی کمر آزاد وای میسته. دور سینه‌ای که من مد نظرم هست 95. ما از این دور سینه این اندازه باید 5 تا 10 سانت کم کنیم. ببینید اگه 85 باشه 5 تا 10 سانت کم می‌کنیم، 95 باشه 5 تا 10 سانت کم می‌کنیم. چرا؟ چون که دور سینه کشیده بشه قشنگ وایسته، اما دور کمر جذب وایسته. اگه با همین دور سینه ببافیم بعدن دور کمرمون آزاد وای میسته. 95 رو 10 سانت که ازش کم کنیم میشه 85. من به خاطر اینکه میخوام تقسیم کنم 86 گرفتم، یه عدد زوج باشه. حالا تقسیم بر 2 میکنیم که دو طرف رو به دست بیاریم که چند سانت میشه 43. یعنی این اندازه برای هر سمت باید بشه 43. الان چند سانت داریم؟ 36 سانت داریم. اختلافشون یعنی 43 منهای 36 میشه 7 سانتی متر. ما به اندازه 7 سانت باید زنجیره بزنیم. خب این 7 سانت از کجا میاد؟ این قسمت ما یک بار زنجیره زدیم میدونیم. اول کار هم که بافتمون نشونه هست، اما اینجا دیگه یه نشونه دقیق تر داریم. اندازه میزنیم ببینیم 7 تا چند تا میشه. ببینید 3 تا میشه تقریبا 6 سانت، 4 تا میشه 7 و 8 من همون 4 تا رو در نظر میگیرم دیگه، چون که 10 سانت هم کم کردم از اندازه. باید به اندازه 4 تا پایه آخرم شکافته شد، به اندازه 4 تا زنجیره بزنیم. چند تا بود زنجیره هامون؟ 5 تا میشه 5 تا. 4 تا صدفی داریم، 4 تا 5 تا 20 تا. یادمونم هست که یه دونه بعد اضافه تر بزنیم و این زنجیره هامون رو باید شل بزنیم. ببینید 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 و 21. نخ میگیریم روی قلاب، میایم این قسمت آستینی که نبافته بودیم رد میشه، میایم اینجا که نخ رو قطع کردیم اینجا روی اولین پای بلند زیر میبافیم. 1 2 3 2 زنجیر، دوباره 3 تا زیر و به همین شکل ادامه میدیم. میریم بعدی، میشه 3 تا زیر، 1 2 3 2 تا زنجیره، 3 تا زیر. ادامه میدیم تا برسیم به اون سمت. خب اون سمت که برسیم باید یک زنجیره کمتر بزنیم، آخری رو به جای زنجیر پای کوتاه ببافیم. این تا اینجا میبافم تا برسم به این قسمت. اینجا 20 تا زنجیره میزنم تا بخوام به ابتدای کار وصلش کنم. بافتم. الان 20 تا زنجیره هم زدم. پس این آستین رو رد میکنیم، میایم اینجا سر سومین زنجیره از ابتدای رجمون یک پایه کوتاه میبافیم به جای آخرین زنجیره میزنیم و میریم داخل فضای زنجیره ایمون. 6 تا پایه بلند میبافیم، 4 5 6 زنجیره میزنیم، ما بین دسته ها پای کوتاه میبافیم، زنجیره میزنیم دوباره داخل این فضا، 6 تا پایه بلند میبافیم، زنجیره میزنیم، پای کوتاه میزنیم، همینطور میبافیم تا برسیم به فضای زنجیره. فضای زنجیره بافتن دقیقا مثل بافت سرشونه است. اگه واردید همونو ببافید، نیازی نیست فیلمو ببینید.
اگه اینجا خاطرتون هست عین همینو اجرا اینجا عین اینو اجرا کنید. خب به این صورتی که میبینید من بافتم تا رسیدم به این قسمت زنجیره ها. حالا اینجا بعد از اینکه آخرین صدفی رو بافتیم یک زنجیره زدم. میم این قسمت روی اولین زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم و دقیقا همین بافت باید تکرار بشه. چیکار میکنیم؟ زنجیره میزنیم و قبلا هم ما روی این قسمت سرشونه این بافت رو بافتیم. زنجیره زدم، یک زنجیره رد میشه روی بعدی که میشه زنجیره سوم از اون 21، 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3. روی زنجیره بعدی زنجیره 4 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. زنجیره میزنیم، یک زنجیره رد میشه و همین بافت تکرار میشه. پایه کوتاه میبافیم، زنجیره میزنیم، روی 2 زنجیره بعدی هر کدوم 3 پایه بلند میبافیم. زنجیره میزنیم، یک زنجیره رد میشه، بعدی پایه کوتاه. 2 مرتبه دیگه باید ببافیم و ببینید این کشسانیش رو داره. زنجیرها رو نباید صفر بزنیم. 2 تا رو بافتم، زنجیره زدم، 2 تا زنجیره مونده. یکی رد میشه و روی آخری پایه کوتاه میبافیم. پس ابتدای بافت و انتهای بافت با زنجیره هستش. زنجیره میزنیم، همون بافت تکرار میشه. داخل فضای زنجیره‌ای 6 تا پایه بلند میبافیم که صدفیمون هستش. 3 4 5 6. زنجیره میزنیم، این 3 تا رد میشه، ما بین 2 تا دسته پایه کوتاه میبافیم. دوباره زنجیره میزنیم، همین بافت تکرار میشه تا برسیم به این قسمت. زنجیره بعدی، دوباره اینجا هم همون بافت رو میبافیم، فقط این که در انتها دیگه پایه کوتاه نداریم چون اینجا 20 تا زنجیره داریم. اینا رو ببافم برمیگردم. به اینجا رسیدم، تا اینجا اینا همه رو بافتم، صدفی ها رو بافتم رسیدم به زنجیره، مثل اون سمت بافتم. 4می رو که بافتم زنجیره زدم، دیگه یک زنجیره مونده. بست میزنیم سر پای کوتاه و اینجا بافتمون تمام میشه. برای رژه بعدی که برجسته هستش قلاب اون رو بیرون میاریم. از اولین پای بلند از پشت باف از روی نخ وارد میشیم و حلقه رو میگیریم به پشت باف. 3 تا زنجیره میشه اولین پای بلند برجسته از زیر. 2 تای بعدی زیر بافته میشه. 1 2. 2 زنجیره میزنیم و 3 پایه بعدی هم زیر بافته میشه. 1 2 3. زنجیره پای کوتاه، زنجیره رد میشه، میایم صدفی بعدی، 3 تا زیر، 2 3. 2 تا زنجیره میزنیم، همون بافته. 3 تای بعدی زیر. تکرار میکنیم تا انتهای رج. تعداد صدفی هامون برای من 10 تا اینجا داریم، 4 تا برای آستین میشه 14 تا. 2 مرتبه بافتیم، 14 و 14 28 تا صدفی خواهیم داشت. باید ببافم تا آخر. بافم رسیدم به این قسمت که شروع رج هستش. بست میزنیم سر اولین زنجیر و این 2 تا رج تکرار میشه. زنجیره میزنیم، یک پای کوتاه میبافیم داخل فضای قبلی،
1 زنجیره و 6 تا پایه بلند داخل فضای زنجیره. مثل قبل دیگه باید همین 2 رنج تکرار بشه تا به قد دلخواه برسه و یادتون باشه که آخرین رنج حتما باید همین رنج باشه، رنجی که صدفی پای بلندی داریم، 6 تا پای بلند. زنجیره زدم، پای کوتاه ما بینش. دوباره همین بافت رو تکرار میکنیم. 3 4 5 و 6 زنجیره میزنیم، ما بینشون پای کوتاه. ببینیم چیکار کردیم. این یقه سرشونه جدا شد و حالا اینم زیر بغل. میبینید این حالت حلقه هستش. این تعداد برای شما بستگی داره که از ابتدا چند سن انداخته باشید. اوکی، پس متفاوته دیگه تعداد من با شما. و اینکه اگر تمام نکات رو رعایت کرده باشید تا اینجا، اندازه ها همه چی درست در میاد. فقط یه نکته بهتون بگم، گاهن پیش میاد که قلاب کمتری برمیدارید، قلابتون مناسب نخ نیستش و همون باعث میشه که بافتتون کوچیک‌تر در بیاد. همون ابتدای کار متوجه میشید. اگر که میبینید نمیخونه با اندازه ها، قلابتون رو باید نیم شماره بزرگتر بردارید و بافتتون درست در میاد. به این زنجیره ها هم دقت کنید، زنجیره ها رو سفت نزنید که اینجا پایه ها کشیده بشه. دیگه من برم ببافم، برمیگردم. و تموم شد. حالا شما یک کراپ خاص و دست باف دارید که هیچ کس مثلش رو نداره. اگر از آموزش لذت بردید، لایک و سیو یادتون نره، برای دوستاتونم بفرستید تا اونا هم با این هنر قشنگ آشنا بشن و تجربهش کنن.